14 سپتامبر در پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه واخوری پنجم مشورتی سران دولت‌های آسیای مرکزی به کار خود آغاز کرد. همایشی سطح بلند در بینای قصر ملت برگزار شد. سران دولت‌های اشتراکچی و مهمانان چهاربینی را اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان صمیمانه استقبال گرفتند. در واخوری پنجم مشورتی سران دولت‌های آسیای مرکزی، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، پرزیدنت جمهوری قزاقستان قاسم جومرت توکایف، پرزیدنت جمهوری قرغیزستان سادیر ژاپارов، پرزیدنت ترکمنستان سردار بردیمحمدov، پرزیدنت جمهوری ازبکستان شوکت میرزیویف و مهمان فخری پرزیدنت جمهوری آذربایجان ایلهام علیف اشتراک کردند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نخست همه اشتراکچیان واخوری، سران دولت‌های آسیای مرکزی، پرزیدنت جمهوری آذربایجان و دیگر مهمانان را به تاجیکستان خیر مقدم گفتند. تأکید گردید که به شرافت کوشش‌های مشترک ما آسیای مرکزی پیوسته و دلپرانه به منطقه همکاری متقابلا سودمند تبدیل می‌یابد و از همه مهم آن است که خلق‌های ما از ثمره این کوشش‌ها بهره‌ور می‌گردند. اساس واخوری‌های مشورتی ما را محاکمه باوری بخش، آشکارا، سازنده، اینچنین حل موافقه شده مشکلات عمومی منطقه تشکیل می‌دهد. اصرار داشتند سرور دولت محترم امامعلی رحمان. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان ابراز داشتند که دوام 5 سال سپری شده دولت‌های منطقه به جامعه جهانی ده‌ها تشبث پیشنهاد نمودند که به تحکیم صلح و تامین رشد استوار نگرانده شدند. همه این از به بازگشتی روند تبدیل آسیای میانه به منطقه استوار از جهت اقتصادی ترقی کرده و در آینده نزدیک خیلی شکوفان شهادت می‌دهد. سرور دولت محترم امامعلی رحمان با اطمینان ابراز داشتند که واخوری جشنی مشورتی امروزه باز یک تصدیق اراده قوی سیاسی کشورها برای تحکیم همه‌جانبه همکاری بین دولتی به منفعت خلق‌های برادر خواهد بود. در رفت آمادگی به واخوری نوبتی قریب 50 چهاربینی دایر شد. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان تاکید نمودند که هدف از برگزار کردن این چهاربینی‌ها در آسیای مرکزی مستحکم نمودن محیط نوی باوری، دوستی و همکاری میباشد. وابسته به وضع امروزه سیاسی جهان سرور دولت تاکید نمودند که مسائل تامین ثبات منطقه‌ای در مرکز توجه دائمی ما قرار دارند. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان تاکید نمودند که در چنین شرایط ما باید یکجا و در همدستی کار نماییم. ما باید همیشه در خاطر داشته باشیم که عامل بخطری شرط مهمترین با موفقیت به عمل برآوردن نقشه و اقدام‌های سازنده ما است. اصرار داشتند پرزیدنت مملکت. ضمن سخنرانی سرور دولت محترم امامعلی رحمان توجه سران دولت‌های آسیا مرکزی را به مسائل همکاری سیاسی، بهره گسترش منبع‌های همکاری تجارتی و اقتصادی، تهیه برنامه‌های علاهیده همکاری در ساحه‌های کشاورزی، صنعت و جاری نمودن فعالانه تکنولوژی‌های نو، عملی سازی لایحه‌های بزرگ نقلیات و انفراستراکچور، استفاده ثمرناک ذخیره‌های گیدر انرژتیکی، رشد همکاری در ساحه‌های فرهنگی و گومانیتری، برای تامین امنیت در فضای اطلاعاتی آسیا مرکزی تأسیس دادن اساتسیاسیون واسطه‌های اخبار عامه دولت‌های آسیا مرکزی و دیگر مسائل مبرم جلب نمودند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به همه سران دولت‌ها برای دستگیری کوشش‌های تاجیکستان اظهار سپاس نموده. با پرزیدنت جمهوری قزاقستان درباره برگزار کردن واخوری نوبتی ششم مشورتی در جمهوری قزاقستان برای کامیابی آرزو کردند. بعد سخنرانی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در واخوری پنجم مشورتی سران دولت‌های آسیا مرکزی، پرزیدنت جمهوری قزاقستان قاسم جومرت توکایف، پرزیدنت جمهوری قرغیزستان سادیر ژاپارov، پرزیدنت ترکمنستان سردار بردیمحمدov، پرزیدنت جمهوری ازبکستان شوکت میرزیویف، پرزیدنت جمهوری آذربایجان ایلهام علیف سخنرانی کرده. به جانب تاجیکستان و پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهتی در سطح بلند تشکیلی دایر کردن همایش و نتیجه‌های کار کشور ما در دوره ریاست بهای بلند داده برای مهمان نوازی گرم و صمیمی اظهار سپاس کردند. بعد برآمد سران دولت‌های آسیا مرکزی در واخوری پنجم مشورتی سران دولت‌های آسیا مرکزی،
دبیر کلی سازمان ملل متحد آنتونیو گوترش با نوار ویدئویی مراجعت کرد. در کار همایش از جانب سران دولت‌ها اظهارات مشترک از نتیجه‌های واخوری پنجم مشورتی سران دولت‌های آسیای مرکزی به امضا رسید. همچنین با قرار سران دولت‌های آسیای مرکزی پیشوای ملی مردم ترکمنستان رئیس خلق مصلحت ترکمنستان محترم گوربانگولی بردیمخمدوف با نشان فخری سران دولت‌های آسیای مرکزی سرفراز گردانده شدند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان کار واخوری پنجم مشورتی سران دولت‌های آسیای مرکزی را جنبست نموده بار دیگر اشتراکچیان این همایش سطح بلند را به تاجیکستان خیر مقدم گفتند. در حاشیه کار واخوری پنجم مشورتی سران دولت‌های آسیای مرکزی دو سند نو را امضا کردند. سازشنامه اوید به تحکیم همبستگی نقلیات زمینی در آسیای مرکزی، سازشنامه بین جمهوری قزاقستان، جمهوری قرقیزستان، جمهوری تاجیکستان، ترکمنستان و جمهوری ازبکستان اوید به سمت‌های عمومی سیاست جوانان. در تالار کتابخانه ملی تاجیکستان وزیر کارهای خارجی جمهوری تاجیکستان سیراج الدین مهری‌الدین از روی نتیجه‌های کاری واخوری پنجم مشورتی سران دولت‌های آسیای مرکزی برای دایره وسیع خبرنگاران داخل و خارج با اظهارات برآمد کردند.